خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. خواهم کی کلان شوی، عالمی زمان شوی، شخصی با ایمان شوی، بچه جانم. افتخاری من شوی، نامبرداری من شوی، ننگواری من شوی، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. لا لا لای، لا لا لای، لای لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. خدا داد مبارک مبارک، این خانه آباد، مبارک مبارک. وقتی خدا داد مبارک
برای همه اولاد سر توی بر اهل تباروخش و اجداد سر توی فرخونده برای همه اولاد سر توی بر اهل تباروخش و اجداد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلبی خوش و شاد سر توی آرد همه دم قلبی خوش و شاد سر توی برای همه اولاد سر توی بر اهل تباروخش و اجداد سر توی فرخونده برای همه اولاد سر توی بر اهل تباروخش و اجداد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلبی خوش و شاد سر توی از فضل دعای همه پیران و جوانان آرد همه دم قلبی خوش و شاد سر توی آرد همه دم قلبی خوش و شاد سر توی مونس و مهربانم هم دلم هم زبانم رشکی دوست فرشته مادری جان جانم چشمه رو روان صفای زور و توان پرتبی بختی جوان مهربانم مادرم هر دم صحبتت غنیمت فیضی نصرتت غنیمت گنجی دولتت غنیمت مهربانم مادرم هر دم صحبتت غنیمت فیضی نصرتت غنیمت گنجی دولتت غنیمت مهربانم مادرم خوشگل و گل پروری خوش دل و خوش باوری گلشنی بخت آوری مهربانم مادرم عمر در غمی فرزند بابش و کمی فرزند هستی همدمی فرزند مهربانم مادرم هر دم صحبتت غنیمت فیضی نصرتت غنیمت گنجی دولتت غنیمت مهربانم مادرم هر دم صحبتت غنیمت فیضی نصرتت غنیمت گنجی دولتت غنیمت مهربانم مادرم دولتم توی مادرم ثروتم توی مادرم سولتم توی مادرم مهربانم مادرم دولتم توی مادرم فیضی نصرتت غنیمت گنجی دولتت غنیمت مهربانم مادرم
نانی جانم مادرم ای مهربانم مادرم دوستان عزیز و ارجمند سلام میرسونم بهر هر یکایی که شما بیدو سببکارانی بزم رو با قرصکای بلندی شما برای صحنه دعوت میکنه.
دوستان عزیز یک تا قرصکی بلان میزنیم. البته امروز روز بهترین حیات ما و شماست که توی است. توی در همین طرف خانه زیبا برگزار خلق سربلند مردم قرچقومیان و لاهوتیان برپا میگردد. زیرا امروز در درآمدگاه همین تالار زیبا ما با افتخار سببگاران بزم همین روزه را پیشواز گرفتیم. زیرا میگن که نیکی کردن کار آسان نیست. نیکان را سلام. نیکی کردن کار آسان نیست. نیکان را سلام. اهل فضل و اهل ایمان نیکنامان را سلام. عمر انسان کوتاه است و دور پرسش تا ابد از جانب ما اهل انسان را سلام. امید باز یک بار دیگر بهر یکایک شما عزیزان دل و دیده درود میرسانم. احساس دل شما این سلام گرم ماست. یک روز زندگی را باز با شما برخگردان خواهیم گشت. زیرا گفتن که دل نزدیک کسی بنشین که او از دل خبر دارد. به زیر آن درختی را که آن گلهای تر دارد. در این بازار عطاران مرا هر سو چوب کاران به دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد. به هر دیگه که می جوشد میاور کاسه و منشین که هر دیگه که می جوشد در اون چیزی دیگر دارد. خوشبختانه با سربلندی مردم تاجیکمرز امروز مزه نانی نمک و نمکدان یک خاندانی که توی برپا گردانیدن امروز همراه می چشد. خاندان میر بابایوفا و خاندان میر محمودوفا امروز توی برپا گردانیدن. البته برادران ما حامی جانکا و مرحوم شراف‌الدینکا توی نبیرگانش را، فرزندانی همین درگاه دداخان جگربندانش را انیس جان و اسد جان، دلیر جان و میرسالی که با نام بابا امروز زبان زده شده است توی سنتی میگذرانند. گفتند که پسرتوی در بخت و سعادت، پسرتوی سر مهر و لطافت. به هر یک خاندان توی باشد و توی پسرتوی بود آغاز دولت. مراد و مقصد همین خاندان این توی برپا گردانیدن بود و امروز آرزوی عمل این درگاه جامعه عملی می پوشد. خوشبختانه از نام همه شما مردم سربلند اهل همین دو خاندان را، فرزندان همین درگاه را، نبیرگان همین درگاه را به روز توی سنتی تبریک و مبارکبادی ها میگوییم. البته خدا کند که همین دوسترویکان اهل درگاه 4 پسر نبیره همین خاندان بر وایه رسد و آینده اسای زندگی پدر و مادرانش باشد. بیتون با قرصک های بلند شما اهل خاندان را بر روز تویشان تبریک میکنیم. سلامت باشید. باز یک بار دیگر همه شما را عزیزان و سر دسترخوان تویانه همین روزه که در طرف خانه ژیمچوژینت در شهر سرگوت برپا میگذارد خوش آمدید میگویم. خیر مقدم دوستان خوش آمدید. دوستان مهربان خوش آمدید. تا که گردم شد از دیدارتان هر دقیقه هر زمان خوش آمدید. البته امروز روز خرسندی است، روز استراحت است. در نزد شما دسترخوان پر از ناز و نعمت است. به استعمال ناز و نعمت همین روزه تویانه اجازت میگذاریم مرحمت نام میشکنیم، خرسندی را برگزار اهل خاندان میکنیم، زیدامان همین درگاه میگیریم و بعدشان مبارکبادی میگوییم. و هر یک شما عزیزان اشتهای صوف استراحت با فراغت را تمنا میکنم، زیرا چنین روزهای بهترین را ما به خرسندی هر یک شما به جده سنت مطربان تصور کردن نمیتوانیم. امروز گروه نواربرداران ما استودیوی نور در صحنه صدا شما را بر نوار میبردارد. ولی سرده های دلنشین از طرف دوست عزیزی با یکی از صنعتکاری که امروز قدمهایش در آستانه صنعت بالای و بالاتر میرود، الهام صادقوف روی صحنه هنر میگوید. سرده هایش را بهر هواداران و مخلصانش میسراید.
баъзо нолазар мебарем ва тӯйро бо хурсандиаш ба интиҳо бурда мерасонем. Садоят аҳли дилҳоро хушояд, гиреҳи дардмандонро кушояд. Ва мислат булбуле бисёр дидам, вале булбуле надидам ки мислат сарояд. имрӯз бо овози форам, бо овози дилнишин сурудаҳои илҳомро барои саҳна мегузорем. азизон, хуш омадед боз як бори дигар ба ҳамин рӯза тӯй. аз номи ҳомиҷонакон шуморо азизони дилу дида хушомадед мегӯем ва илҳомҷонро барои саҳнаи ҳунар با خرسک‌های بلند شما پشواز بگیریم. زنده باشید. تشکر زیاده که عزیز، ایشونی شما هم خسته نباشید، سربلند باشید. خداوند برکتی همه وقت در بری ما باشید که عزیز. یک جان تشکر. اول السلام علیکم پدر مادران، خواهر برادران عزیز، مهمانان ولی قدر. اجازه دید من از نام خودم، از نام اهل سند، از نام تمامی منکرنایچیان، از نام استودیوی نور صاحبای توی را با همین جشن وصالی فرزندتویاتون مبارکبادی میگویم. برادر عزیز، درگاه شما هم وقت خرسندی باشد، شادی باشد و چی امید و آرزو همین دسترخوان پرنور هر یک دوستای نزدیکتان و آماده کردید، شادید. خداوند نیتاتون برساند. فرزندان شما خداوند یکی فرزندان بهترین جمهوری تاجیکستان باشد. آبرو برداری پدر مادر و آچه بابای خود باشد. فرزندان شما با عمری دراز خداوند کند که کلام شما با توی نکاح شما با همه آماده خرسندی و شادی کنید. بار دیگر برادر عزیز، 4 فرزند شما بود، خدا عمری دراز دهد، یکی توی بهتری شود. یک قصد که بلند برای همه خیل صاحبای توی فرزندان ما عمری دراز میخوانم. توی مبارک باشد برادر عزیز. از نام اهل نشست من یار دوستای شما، مادرانیم و پدرای غمخوار، یار برادرای شما در اینجا حضور دارند. از نام هر یک اونها بار دیگر شما تبریک، خانواده سربلند باشند. پدر شما کنی، پدر شما و شما عمری دراز میخوانم. فلکای خداوند یک دستگیری دعاگوی ما هستند. عمری دراز پدر شما و خداوند. فرزندای شما عمری پدر مادر شما میدونند. بازم با عمری درازتر بینم هر یکی با دیگه توی مبارک، خانواده سربلند باشید. مهمانان عزیز، به هر یک شما اشتهای صاف به صورت خوش تمنا دارم. خوش آمدید. من اینجا بسیار شما رو میشناسم، یار برادرای من نزدیکا همینجا هستن. از نام هر یک شما به نام نمیگویم. خوش آمدید پدرای عزیز. از نام هر یک شما تبریک. مردم تاجیک درگاه شما همه وقت توی‌های بهترین شود. خرسک‌های شما سرودا میخونه و برای شما به هر یک شما اشتهای صاف به صورت خوش تمنا دارم. ما در خدمت شما هستیم. مرحبا.
گمانی کردی بود علیم میگفتی شکری خدا میگفتی بود آرزوها میکردی مادرم بالودرم مادرم جانم بینم مادرم بالودرم مادرم جانم بینم از تو دعا گیرم شکری خدا گویم از درگاهی الهی عمری تو را خواهم از تو دعا گیرم شکری خدا گویم از درگاهی الهی عمری تو را خواهم باشی مادرم همیشه تو خندام نوری چشمانم و چراغی این خانه‌ام باشی مادرم همیشه تو خندام نوری چشمانم و چراغی این خانه‌ام مادرم بالو پرم مادرم جانم بینم مادرم بالو پرم مادرم جانم بینم مادر عزیز زنده باشید و سربلند باشید و یک قرصک بزنیم برای بخیر مادران کنخواه مادر عزیز سربلند باشید خواب باشید سلام میخوایم به شما اشتراکی صاف اشتراکی خوشتم مادران آتش به دلی شیشه و ساغر زدی باز آزون فکرش نازدی شام ندارد مرد افتنی دلها زوچی مثل زدی باز فکرش
چراغی من اختر زده باز نامم به چراغی من اختر زده باز نامم به چراغی من دیگر زده باز سلامت باشتم سلو بهر شما میخوانم مرحبت برای پدرانی عزیز میتونه به ما خوش سلام باشید
دوستان عزیز لحظه شیرین بود که این به خاطر همه ما با شما ابدا نقش می‌ماند. مادر جان بارک باشد روزی تویتان. و البته امروز سر دسترخوان تویانه گرچنده که همه ما با شما قرار داریم سرود نوبتی که از طرف الهام صدا میداد این در بست جگرمندان ما در بست مادر عزیزترین همگانی ما بود که ما دوستش می‌داریم، احترامش میکنیم، حرمتش رو بالای سر میکنیم و امروز گرچنده که سر یک پیاله چای و سر دسترخوان تویانه آماده باشیم ما مادر همین خاندان رو به نظر آوریم. اگر که جهانی رنگین و زیبا زی دست عهد و پیمان است. جهانی رنگین و زیبا زی دست عهد و پیمان است. همه شادی و خوشنودی زی سرجمعی یاران است. اگر دست بگیریم و دل را شاد گردانی در آن دم خوب بنگر که عرصه عالم گلستان است. امروز در گلستان همین خاندان ما با شما قرار داریم. از خرسندی همین خاندان ما دانه دانه گل را میچینیم و از باغ گلستانش امروز بوی میکشیم. زیرا خرسندی گرچنده در همین خاندان بوده است بیتون ما این لحظه در حضوری ما با شما سببگاران این بزمی که ما میگویم این پدر و مادر است شخصیتونی همین خاندان قبلگاهی همین درگاه پدر بزرگوار همین خاندان برادر عزیزی ما اولا حامد جانکای ما بوده است که با بزرگی همین شخص ما با شما و سر دسترخوان تویانه آمدیم. حامد جانکا را روی صحنه سخن در زیر قرصک‌های بلند شما عزیزان این لحظه دعوت می‌کنیم. حامد جانکا مرحمت. البته شما بودید که همه قدر مردم سربلندی ما سر دسترخوان تویانه شما آمدن. البته این احترام شماست، این بزرگی شماست، این همه با توانایی شماست که امروز همه دیده و دیدار همدیگر میرسیم. مبارک باشد روز توی نویرگان شما. زیرا گفتن که ای پدر بود و نبودم، ای پدر بود و نبودم سرخط افسانه افتخار و متکایم شهرستون خانه خاندارم خانبانم قبلگاهم رهبرم از تو بود فیضی حیاتم ثروتی کشامه. امروز انا همین شخص را همه مردم قرچخم از نزدیک میشناسند. در تویهای جمع آمدگان مردم خدمت شایسته میکنند. با برابر توی به گفتن این آدم مردم از جای برمیخیزند و سرجم سر دسترخوان تویانه میبینند. ولی امروز خود به همین خاندانی که تویبه میگفتن همین قدر مردم آمدن خوش آمدید میگویم. ولی امروز توی اهل خاندان شما رو حامد جانکا مبارکباد میگویم. شما سببگار بزم هستید و ما آمدیم که یک سخن شیرین شما رو تویبه نه فقط تبریکات شما رو گوش میکنیم. اولا السلام علیکم. همین نیوره بود توی سوندیتون نوری دیده تولیده یا هر یکی شما من ایجاد میکنم حرمت میکنم. همین من ایجاد کردم میتونم بچه های من ایجاد کردم میتونم خدا بیادم شکر رحمتی کردم. من همین چیزی میگو بگم من بابا من آخوندم طلب میکنم خوبی که همین نبیدگونی من خدا در فرمانتی ندارم خطورا کوئی تو سلام شود انا همین نشستگان آدم ها همین کلین توی همین هایم خداوند رسانه تا همه مورد پرتون میکنیم. باری دیگر رحمتای کلام خوندیتون نوری دیگر تولیتون. تشکر زیاد میگم از چشم برادر عزیز ما امروز اشکی شادی میریزد.
پدر هم گریه میکند. پدر در روز خرسندی فرزندش میگیرد، زیرا گرچه که خداوند برای همین پدر عزیزی ما میوه حیاتش را، نبیره جگربندش را تقدیم زندگیش میکند، امروز از خرسندیش چی گفتنش را نمیداند. عزیزان، اولا برای همیجانکوی ما سلامتی عمری دراز در زندگی البته شخصیتونی خانه هستند، باید سرابان فرزندانشون باشد، سایبان جگربندانش باشد و زندگیش به علایش باشد. و افتخار پدر بزرگواری که امروز ما همه پدرامون رو دوست می‌داریم یک قرصه بلند می‌زنیم. مردم خرشخان، انا این لحظه ما تنها سخن در وصف پدر گفتیم. پدر را ستایش میکنیم، پدر را دوستش می‌داریم، پدر را احترامش میکنیم، زیرا باز یک پدری ما هست که امروز در قید حیات وجود ندارد. جگربندان شراف‌الدین اکای ما مرحوم شراف‌الدین اکا، پسرهای همین شخص عزیز را در زیر قرصک‌های بلند شما عزیزان روی صحنه سخن می‌خوانم، زیرا امروز همین مردم بود است که خواهرک عزیزش، جگربندش، گل خاندانش توی دارد. زیرا بزرگی آورده است که مرا دیگر جلال و شان و فر نیست، مرا دیگر جلال و شان و فر نیست، سرافرازی و تخت و تاج سر نیست. نمیدانم قبله را سمتش کدام است که بالای سرم دیگر پدر نیست. از نام مرحوم شراف‌الدین اکا مردم سربلند را که امروز سر دسترخوان تویانه نبیرگانش شما آمدید خوش آمدید میگم. البته من جگربندانش، دودران و فرزندانش روی صحنه آمدند. آنها هم امروز توی دارند. توی خواهر و جنهای خودشان را، توی فرزندانش را برگزار گرداندند. ولی همسر همون شخص عزیز امروز مادر ما قرار دارد. میگن که تکیه در پهلوی مادر جان غنیمت بوده است. خواب در زانوی مادر جان غنیمت بوده است. دولت دیدار او بار میسر می شده است. دولت دیدار او بسیار قیمت بوده است. هر گناه آید از فرزند مادر بخشدش، از همه دریا دلان مادر بهیمت بوده است. مادر اشک می‌ریزد، مادر گریه می‌کند، مادر هر دم سوز و سوزی دلش را برای دوستانش می‌کند. امروز تنها مادر برای صحنه آمده است. سخنش بود. سلام علیکم مهمانان، از نزدیک آمده شهرت پاکمونی که در توجستان بچه ها توی باشه و بچه ها تناشه و عدونش تراز کنید دوم سلام رحمت لکم برکه یا بچه ها امیدوارشه سلام آمد وقتی پیری بیرد دوی خلق دویش مورد شد دوی یک قرصه که بلا میزنیم. البته ما در سخنی جالب و شیرین گفتیم ولی گریه گلو گیرش کرد. البته امروز فرزند عزیزش یک دونه گل زیبای خاندانش دخترش توی دارد. امروز از خرسندیش چه گفتنیش را نمیداند. ولی مرد همین خاندان، پسر همین خاندان روی صحنه ما آمدن گفتن که مرد مضمونی پریشان و خطا نیست. مرد که از راه وفا هرگز جدا نیست. با تمام عجز و عبور و ذلیلی پیش من شاه است، اما او گدا نیست. پیچک خوشرنگ در تن، ماشین از جنس آهن، خانواده، زینت و زر، معنی نام بلندی مرد نیست.
آن که نامش مرد اما هست، نامرد بیشتر از گرد است. مرد نیست. مرد است. در میان باد و باران، خشم طوفان، مرد است. حافظ ناموس زن، آرامش یکبار ورد است. اشک زن در پیش او دریای درد است. با رذالت‌های دنیا در نبرد است. مرد است. سهراب را با سخن جالبش گوش کنید. شام میتونم تاج سر البته گرچنده که سهراب سخن در بحث علی خاندان از نام مرحوم پدر بزرگش گفت، یک قرصه بلند میزنه با افتخار سهراب مبارک باشد. همین جنبه یک دودره که عزیز ما در دست یک توفه ارزنده دارد. با دقت باشید عزیزان، روی صحنه امروزه ما بیاید بکشایید. یک روزی خرسنده است که امروز اگر اهل درگاه میر محمودوفو توی داشته باشند، ما نه بلکه یک جشن را بلکه باز یک جشن دیگر را استقبال میگیریم. از نام مرحوم پدر همین خاندان، از نام امک همین درگاه مظفر پوچوی ما که امروز تشریف کار و زندگی دارند و با سبب‌های معلوم آمده نتوانستند، جشن زادروز داشتند. مظفر پوچوی ما امروز جشن زادروز داشتند. بیتا با قرصک‌های بلند شما شاید همین لیته سفتی ما را تماشا میکرده باشند. تبریک میکنیم مظفر پوچوی. مادر عزیز، تقدیم شما میگردد همین عکسی زیبا خاطرات و خاندان شماست. ابدا همین خاطره را شما نگاه میدارید در زندگی. مادری سربلند باشید، خاندانتون پر از بخت و نشاط زندگی باشد. عزیزان میگن که نوای بلبل آمد، یاد کردم الله‌هایت را. سر گهواره زیر لب سرود خوشنوایت را. من آخر یاد کردم مادر جانم ادایت را، نوایت را، همه مهر و وفایت را. امروز انا همین مادر عزیز مرحبا اپایی ما جشن بینهایت پرشکوه دارد. روزی توی نبیرگانش را در حضور همه قدر مردم قرچکمیان و لاهوتیان و کنیبادامیان استقبال میگیرند. مبارک باشد. یک سخنی شیرین. اولا السلام علیکم. مهمانانی از دور و نزدیک آمدن، پدران، مادران، خواهران، برادران، پسران مهمانان، همه شما را خوش آمدید. نور دیده میگویم. همین روز سری من آسمان برسید، مرده ها زنده شدم. همین روز دادرانم، مادرانم که در این قید نیستند، از نام آنها بجای آنها همه آنها آمدید. بجای مختار جان سلام جان، بجای رسول جان انزرا جان، بجای عظیم جان انزرا نگاره افسر جان، بجای مرسول خدا ما میر بابایف منم بختاور خدا ما همه ها حضور دارم. بجای مخرد پام سهراب جانی طالب جان گلچهره مکتوب حضور دارم. همه شمایان را از نومی آنها هم خوش آمدید میگویم. بچگانم کلان شود، یک تنه بخون خودم بیایی آمش به چند تفرزم به سر کرد، همین کلان شود. یک دفعه دیگه شاید خدا نشد بیام. از نمی نیم جانم که در اینجا خیلی با حضور ندارم. از همسنفای آنها عبدالمنان، نسیم جان، سهراب جان، اکرام جان، از نمی همه شما تبریک میگویم. نیم جانم خودی که در نظری من پیش خودم هست، همه وقت در پیش من شمایان حسیت و رحمت های کلام خوش آمدیدان بار دیگر.
همه آدم به اشتهای صاف، همه آدم برای کار الهی جان باشیم، ساق و سلامت باشیم. اول من امروز همین سرآیند خودم، پسر خودم الهام جان صادق زادروز دارم. همین روز الهام جان روی سر و در روز کمیه نبیند، فقط دقیقه آدم باشد، گیجون نباشد و ساق سلامت باشد. من فقط همین تلویزیونم بیانم، همین خواننده هم بازی بکنم، همین حالا سر دست به دوستان عزیز و ارجمند، البته بهر دقت هر یک شما میرسونم که امروز هنرمندی با الهام صادقوف جشن زادروز دارد، جشن مولود دارد. بهتون با افتخارش یک تا قرصکی بلند میزنیم. مادر عزیز تحفه ارزنده تقدیم میگرداند و البته برای الهام هم در جدای صنعت پرواز بلند رو تمنا میکنیم. امروز قدمش استوار است، در زینه های صنعت امروز تنها بالا می رود. میخوایم الهام سربلند باشد، زندگیش همیشه پر از نشاط و آرزو و محبت و عشق باشد. مرحمت خواهر عزیز. السلام علیکم، مهمانانی از نزدیک اومده، خوش آمدید با خدمت فرزندانم انیس جان، اسد جان، دریا جان و مثال جان. هزار تشکر که از روی دور آمدیدان، سخنهای ما رد نکرده. امروز خورسندی، بالی خورسندی است، یعنی امکم مظفر جان زادروز دارم و سراینده الهام جان دادرمون زادروز دارم. الهی 100 سالش هم باشم، آوازشان خسته نگردد. همیشه از نام پدرم در این جشن زود ندارم، از نام اون کس تبریک میکنم و از نام خواهرانم لاله خانم، مفتونه خان و از نام یکب یگانم عمه جانم مهرگانم مرحبا خان و از نام پاچه‌های، از نام جنها، از نام خالان هم ماشون تبریک میکنم و خصوصا پدری مهربان مادر حامد جان در قید شادی ما حضور دارم. الهی سیاست سلامت باشم، همه وقت خورسندیده گردن، الهی دعای ما باشم. رحمتی کلام پدرم حامد جان که همین قدر ما دستگیری کردم، ما حرمت میکنیم، همه وقت خورسندیده گردن. و دو مادری عزیزم و خورم مرحبا جان و لفتی جان را در جشن خدمتوی نیمرگانشان تبریک میکنم. به این صحت سلامتی خواهانم، عمری دراز، رحمتی کلام که همین قدر ما به وای رسوندن، همین قدر زندگی ما پیش بردن. رحمتی کلام که همیشه توی آنده گردن. شامل دو مهمانانی عزیز، رحمت بدهتان. این تحفه ایمان و ارزنده باشند، هم برای ارزنده قبول نماید مادر جان عزیز. دوستان عزیز ارجمند، این وسط برای مادران مهربان تحفه ارزنده تقدیم از فرزندان میگردد. بهتون یک قصیده بالا میزنه. و مادری من مرا به وای رسانده در این قدر جان و اووردم. رحمتی کلام و همیشه خوشبخت هستم که مادرم در برم، برادرم در برم هستم. این تحفه نوازنده باشد، هم به جای ارزنده قبول نمایید مادر جان. رحمت. رسم دنیا در همین است، آنکه آمد رفتن است. بعد رفتن نام نیکش در زبانها ماندن است. تا توانی خلق را از خود مرنجان با سخن، آنکه بالاتر نشیند آخرش افتادن است. عمر جانت گرچه عمر نو هم باشد، ولی شیشه عمر گرانم عاقبت شکستن است. عمر ما گران است، پسی سر می شود، موج دریا می رود، ولی این روز خرسنده ابدا می ماند. این روز مرحبا. السلام علیکم مهمانان عزیز،
اجازت فرمایید از نام خودم، از نام اهل علم، از نام اولی میربابایفا، تقوی عزیزم، اکوی عزیزم، شمایان رو با این خدمتایی نبیرتون تبریک و تهنیت ها گفته در سرچه‌های عزیز پیش از همه صحت و سلامتی، عمری دراز بگذار در آینده آدمانی نامدار شوند الهی و پدر و مادر و آجوی باباشان خدمت کنند. Ташаккур. Я хочу сказать простыми словами, но дотронуться до самой души. Пусть сияет солнце за облаками, освещая светом всю вашу жизнь. Чтобы море позитива в запасе оставалось для себя и других. Я желаю откровенного счастья и как вечность бесконечной любви. Поздравляю вас с этим замечательным днем. Желаю мир, крепкого здоровья и счастья, чтобы ваша семья не знала бед. Спасибо за внимание. تشکر زیاد میگم دوستان عزیز. البته با سخن گفتیم اهل خاندان رو مبارک باد کردیم ولی نگفتیم که امروز انا همین تویبالاهای ما جشن روز توی سنتی دارد. میگن که میوه شیرین‌تر از فرزند نبود در جهان تا توانی این ثمر با رنگ روی خوش رساند. رنگ خوش روی خوش است و عقل خوش حسن رساست. این دو خصلت گر نباشد زندگی ما را خطاست. البته زندگی همه ما و شما را تنها فرزند میتواند خوشبخت‌ترین خوشبختی ها گرداند. امروز اهل خاندان خوشبخت است که 4 نفر پسر را با دنیای هستی آورده است. توی دارند. در زیر سروده های دلنشین با یک جایگه همین 4 نفر دوست رو یکون اهل خداها، اهل سببگاران بزم رو برای صحنه رقص دعوت میکنیم. بینام شما تیار؟ به تو میرقصیم یک جای همه از جای بر میخیزیم رقص میکنیم. خورسن بینیم. بار دیگر من صاحبای توی مادری عزیز، مادری غمخوار بیومی جان، مادری عزیز هزار رحمت برای تبریک‌های شما من بینیاد میندار هستم. اکوی عوامی جان یادم بستن که نیبیرتوی میکنم 13 ماه گفتم رفتم روزی معبود دارم گفتم اگر همه خیر باشد یکان چیز آلوش نمیکنم همون روز رو توی قایم میکنم همراه دین رجال ما. خداوند فرزندای شما بینیاد بچهای بابا برو شما خدمتای شما را کنند. مادری عزیز پدری غمخوار ما تو فقط تشنه پدر مادر هستید. اهم پایگری نایافت پدر مادر است. یک قرصک برای پدر مادران سردای رقصی میخوانیم همه قصر رقص بازی میکنیم. من آمد Los pericos ya, la vaca, mucha carne.
جاهای و سهران میکنه مادران عزیز Lolay man,
جویم گل ریحان گلاب جویم
توی پدرشون بکنه برای یار دوستون.
جانو
بدورش بستم مستم زیبوی جانان بستم ابریشم قرمزی بدورش بستم
چشم داری ستاره سرمایی یا آسینه بگردنی که می پرتایی یا آسینه بگردنی که می پرتایی یا آسینه جون ندارم های های عاشق دستون ندارم های های آسینه جون ندارم های های عاشق دستون ندارم های های Gidip kilise mesmur eylik
سر آمد رقصی نداشت هیچی نداشت میونه کش میلرزد دلم بود مرحبا سبزی نبرد سر آمد رقصی نداشت هیچی نداشت میونه کش میلرزد دوستان عزیز و ارجمند یک جهان تشکر میگویم برای همه شخصانی که در روی صحنه رقصی و این لحظه خورسندی علی خاندان رو شادی شریک بودند و تماشا کردیم از آن لذت بردیم به نهایت زیباست. بهتون اکنون همه به جای خودمون میگذاریم از طرف پیشخدمتان انمی طرفخانه روی دسترخوان تویانه طعم‌های گرم گذاشته شده ایستاده است و هر یکی شما اشتهای سفره را تمنا میکنیم. شما سر یک پیاله چای کمی باشد هم استراحت کنید و صحنه را باز با سخنهای جالب خویش و تباران و یار و دوستان میگذاریم. البته امروز مهمانان بسیار بریده همین تالار زیبای ما آمدند تا لحظه هایی که سخن تبریکتشان روی صحنه ما باشند و اهل خاندان خرسندی کنند و دستی من آمده رسید. البته من برای صحنه امروز خویش و تباران مادر همین خاندان مرحبا اپا که امروز توی دارند خویش و تباران از شهر و نواحی دوردست فدراسیون روسیه و از جمله از تاجیکستان آفتابرویه ما قدم رنجه نمود آمدند. البته کلید خاندان مرحبا اپا امروز خواهر عزیزی ما مسلمه از شهر لنینگراد سر دسترخوان تویانه ما مهمان هستند. خاله بچه های همه مرحبا اپا استاد عزیزی ما سابق دیرکتور تحصیلات میانه عمومی رقم 43 و 30 دهه لاهوتی استاد رزاقوف عبدالمجید حضور دارند. با خستگاه بلندی شما همین شخصان رو روی صحنه میکنید. آیا استاد با من احیا تو کرده، جهانی نو با من با تو کرده، زی اسرار سخن واقف نبودم، سخندانم در این دنیا تو کرده. استاد عزیز خوش آمدید. مبارک باشد روزی توی خاندان شما، خویش و تباران شما امروز توی دارند. ما خواستیم یک سخن جالب شما رو برای صحنه بیاریم. سخن استادانه، سخن خویش و تبارانه شما رو ما گوش میکنیم. تشکری زیاد روشنجان بسیار رمزی است که در حقیقت در چنین جشن مراسم، در چنین تویها برندگی کردن و متصدی همین توی بودن از شخص خیلی مسئولیتی بلند تقاضا دارد. ما از شما از صنعتکاران خیلی می‌ندانستیم.
زنده باشد. دوستان گرامی قدر، مهمانان عزیز، البته هر یک توی و جشن، هر یک مراسم ها همه یک سبب دارد. امروز دو عائله خیلی شناخته جماعتی ماوتی، عائله میر بابایفا و میر محمودفا را البته از نام خودم، از نام اهل نشست من تبریک کردنی هستم، زیرا که آنها امروز توی سنتی ختنه نبیرگان خود دارند. حاجتی معرفی کردن هم نیست، علاکه چکلی که روشنبای دادنی ما پوره درباره اهل بیت خانواده معلومات کافی هم دادن. میگوید که هیچ نعمت بهتر از فرزند نیست، جز به جان فرزند را پیوند نیست، حاصل از فرزند گردد نام مرد، زنده از فرزند گردد کام مرد. دوستان گرامی قدر، میگوید خیام بزرگ میگوید که تا اون بود در حوث یار و دوستان باشد و این قافله عمر عجب میگذرد. دریا دمی که با طرف میگذرد، ساقی غم فردای قیامت چی کاری؟ پیشار پیاله را که شب میگذرد. مهمانان گرامی قدر، من از نام خودم و از نام تمام اشتراکداران بار دیگر دو عائله بسیار شناخته میر محمودفا و میر بابایفا را با این جشنشان مبارکباد میگویم. به همه فرزندکا، به همه کودکا عمری دراز، خوشیهای زندگی، سربلندی و سعادتمندی های روزگار تمنا دارند. باشد که در این خانواده، در این درگاه همیشه در جایی که نباشیم همیشه توی باشد، خرسندی باشد، عنعنه دیرینه مردم تاجیک زنده باشد. گل در بر و می در کف و معشوقه بجام است، سلطان جهان به چنین روز غلام است. شام نهاره در این بزم کیم شد، در مجلس ما ماهی دوست تمام است. سلامت باشید. سلامت باشید. استاد عزیز، یک جان تشکر میگویم همین قدر سخنهای زیبای شما بهر خاندانی که توی دارن صدا داد براتون مینداری اظهار میکنیم. سلامت باشید. مرحمت خواهر عزیز، سخن از شما. السلام علیکم مهمانان و میزبانان عزیز، همه جماعتگان، همه شمایان را پیش از همه خوش آمدید. موری دیدار تاج سر بگیرید. بابای عزیزم و بچه‌ام، توی نویرگانتان مبارک باشد. رخسارخان و دداخان، توی فرزندانتان و شمایان مبارک باشد. الهی همین سر بچه ها، توی بچه ها عمرشان دراز شود، صحت سلامت باشند، پدر و مادرشان و آچه باباهاشان و مهربان شده کلان شوند، آدمای به ایمان و انصاف شوند. الهی دانشکده های عالی و داخل شده دیپلمای سرخ که تمام کنند. الهی و در آخر از نام دخترانم منیژه، مدینه و مهینه تبریک میکنم شمایان را. و در آخر گفتنیم پاچا اپاجان رحمتی کلان، شما وقتی پیینی منند من به یاردم کردم، مهینه دختری خودتون به این کلان کردم رحمت. من از شمایان از زمین تا آسمان بیندار اما نگردد خدا گردد. الهیم شمایان را و اهل عائلتان را خدا دائما نگهبان باشد. واسه مهینه تبریکاتی تلفنی بسیار کرگیم و ماندنیتی هم گوش میکنید. این کم باشدم انامی ما اهل عائله ما قبول کنید. Thank you.
الهیم که جان رو باشه تا نصیحت کنه تو اینه بگرد بر مواد خدمت های شایسته کن بگم و یک بار دیگر من می‌دارم خدا بیان کنم با تو رحمتی کلام و جو رحمتی کلام وقتی ما به الهیم دائم و صحت سلامت داشته رحمت من می‌ندارم اما نگرد که خدا درد الهیم به جو رحمت سخن جالب را از زبان این مادر میگوییم روز مولود شما خواهر عزیز شایسته بود خرمی و خوشدلی پیوسته بود ارمغان ما در این روز مراد دسته دسته هدیه و گلدسته بود مبارک باشد روز جشن شما یک سخن از شما رحمت سلامت باشید نمک در کام ها شیرین تر از شهد و شکر گردد نمک در کام ها شیرین تر از شهد و شکر گردد جگرها خون شود تا یک پسر مثلی پدر گردد پدر در کودکی از شوق دل دستی پسر گیرد با امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد امروز همه ما شاهد آن هستیم که من همین حامی جانکم همراه همسرشان الهی صحت بدران با امید پسر کلام کردن با امید همین قدر مهمانای جمع کردن شاد مایم همه مایه شادی شریک کردشان برحمت من از نام عائله عمرفو کنی کن حاضر پدر و مادرم استنای امام سال جان پاچام زنده باشن و این دور دوران شما نبینن کاش که همه حامی بودن لیکن من امینم که روح جان حاضر همینجا در همینجا حضور دارد به شادی ما همشان شریک هستند و دعای نیک کرد از نام اهل عائله عمرفو همه آتانه تبریک و مبارک باد میکنم الهی همین توی بچه ها کلان شود چراغ امید پدر و مادر شود پدر و مادرش به اوی او چشم دستیار شود فرزند صالح شود تنی جانی صحت تیاد خدا بختی به آرام تیاد الهیم همه در همه روزهای جشن و در همه روزهای شادی پستی و بلنده های زندگی همه وقت همراه باشیم الهی دایم همین خیل روز بدتری نتون همین روز باید شود الهیم صحت بدرایتان بار دیگر همه مهمانای خوش آمدیتان میگویم تشکر زیاد برای شما هم خواهر عزیز بگذار گفته های شما در حیات همین اهل خاندان در عمل باشد و مهمانان عزیز من شما سر یک کیلو چای قرار دارید البته خرسندی میکنید انانه توجیکانه ما هست که اگر همه حامی جانکای ما همه جشنواره مردم قرشخوب خدمت کرده تویبه میگفتگی باشند امروز همراه همین کس یعنی یاردمچی همین کس برادر عزیز ما عبدالغفور اکو سید قلوب حضور دارند این کس نیز آمدند که یک آوازشان را برای صحنه گذارند و همین خرسندی حامی جانکان و شادی شریک گشته یک جایی نه که هر دوشون امروز یک بار تویبه گفته آواز بلند میکنند در زیر قرصک بلند شما عزیزان تویبه رو با صحنه میبریم حامی جان گفتی امروز من نمیگویم و توی خودم من چکل میگویم گفت هم گفتی فقط یانت میستمو بعضی کلمه هاشو میگویم Oh!
و شرافیدین کاما و نشونم نگو و آشخور باشه آمدنگه و تویگه و آشخور باشه آمدنگه و تویگه و خالمت جان پسر شرافیدین کاما و آشخور باشه آمدنگه و تویگه و این نامان جان پسر حامی جان مرساله و آشخور باشه آمدنگه و تویگه و این نیم جان پسر حامی جان و توی با آشخور باشه آمدنگه اخوجم عکسشه و تویگه و این شرافیدین داداش و مظفر جان و آشخور باشه آمدنگه و تویگه و این مظفر جان پسر مرهادی بوام و نیوره توی و آشخور باشه آمدنگه عبدالغفار کن تشکر زیاد برادر عزیز. البته آوازتان خسته نباشد. من همین روزی توی دوستتان به نهایت خوشرو زیبا گذشته شده ایستاده است. برای شما همین روزه جشن مبارک باشه. سلامت باشید. رحمتی کلام رئیس اینجا من چندین تو معرکه و موامن روشن جان کرده من خیلی برندگی دونیم شما بایم رحمتی کلام سلامت باشید. سلامت باشید. رحمت و دوستان عزیز و ارجمند، البته مردم سربلند کوچه دهاتی از قرچخوم یک تا قرسک زنچی چقدر مردم بوده است. از نام همه شما خوش کردم که علی همین درگاه بروز جشن سنتی نبیرگانشان مبارک بود گویم. مردم کوچه دهاتی یک بار همتون همین صحنه میکنم خیزتون. این خواهشی انا همین کوچه بوده است. برای من آمده گفتن که مردم کوچه دهاتی همین روز همین توینده بسیارتر و بسیارتر اشتراک دارن. البته این سراغ دوستی است، مهربانی و البته مردم اهل بودید که امروز توی هم کوچه خودتان همسایه های خودتان امروز شادی شریف میگردید. من همه شما رو خوش آمدید میگویم. بزرگوار دیگر بهتون گفته انا همین مردم قرچخونی ها هنرمندی ما هم از قرچخون امروز دولت جان سیدقلوف حضور دارن. برای صحنه میگذاریم سروده های قرچخون چه میخونن. همه مردم کوچه دهاتی یک جای با مهمانانی که امروز تشریف بزم آوردن خوش آمدید. خوش آمدید تا من همه قدر مردم ها آمدن. خوش آمدیدتون. خوش آمدیدتون. البته این همه از اهلی مردم بوده است. البته تاجیکانی ما مهمان دوستن.
مهمان پرست هستند دوستی خودشان رو همین روز نشان دادن. در صحنه ما همین قدر خلق کوچه دیهاتی آمده است. مردم کوچه دیهاتی همین روز توی با همه شما هم مبارک باشد. مبارک باشد. خرسندی میکنیم، رقص میکنیم. نوادو سخن گفتگاه از نام اهل کوچه همسایه ها هستند. برابر. سلام علیکم. همون شانتا بودیم تویشتن بودیم. میرم دکای داریم. من امروز همین روزی دارم رسول است که شما توی کاسیم. من نصیب است من همون اجازه اشتراک کاسیم. من شما افسر کوش. الان نیورمای روزا بخدا رسیدم. فقط روزی که میرم هوا خیلی دوستان سعی کردم. تشکر زیاد میگم. من از سخن هم گوش کردیم ولی گفتن که اگر دنیا به زیبایی چومین است برایت دوست میارزد. فروغ صبح زیبایی چو سیماست برایت دوست میارزد. دوستان شما امروز سراغ کرده آمدن. دولت جان سید خلف رو روی صحنه میگذاریم. دوستان در زیر سروده های دلنشینش رقص مردم را تماشا میکنیم. تشکر زیاد عزیز. سلامت باشید و آسان خسته نباشید. السلام علیکم مردمی قرشخو. توی مبارک شود. سلامت باشید مهمانای عزیز. سلام پدران بزرگوار، مادران مهربان، خواهران و برادران شیرین زبان عالی قدر، همه شمایان را در این تالار بسیار هم زیبا خیر مقدم نوری دیده تاج بر سر می‌گویم. سلام من شخصا از نام شادروان برادر عزیزم علی جان سید خلوف، از نام خودم، از نام اهل خانواده، از نام کلی صنعتکاران، از نام در اینجا خدمت می‌کنندگان نواربرداری بهترین برنده امشب ما اکوی عزیزم و روشن جان کلای نوازان با آستان خسته نباشد. زنده باشید مهمانا، خوش آمدن. برای شما اشتهای صاف را تمنا دارم. زنده باشید. در اینجا 4 یگیتی خوشرو امروز توی دارم. صاحبان توی را تبریک میکنم از نام اهل نشست، از نام مردم قرشخو ملاتی تبریک میکنم. بگذار دادرچای عزیز کلام شوند، عمرکشان دراز شود. خداوند متعال جاهاشون الهی همیشه نامبرداری پدر و مادر جانشان شوند، آچه و باباشان. از نام برادر عزیزم اکوان برادر عزیزم از نام پدرجان آن کسها تبریک میکنم. خوش آمد و مهمانا خوش آمدن. بار دیگر سرود مخصوص برای شمایان صدا میدهد. رقص و بازی میکنیم، خرسنده میکنیم. بار دیگر توی مبارک شود. مرحبا. سرود مخصوص برای شمایان. سلامت باشید. مرحبا. رقص بازی میکنیم. توی مبارک شود.
باشه. من یک سردی کلش خون میکنم از نام بردین جان تبریک. زنده باشه. من برای مردمی کلش خون رقص بازی میکنیم. از نام شادروان برادر عزیزم دلیجان سیف بلو. ولی مهمانان برعکس. مدران مدران. توی مبارک شد. شما
ikilafsiz Murtaza sizi taza Murtaza sizi taza
سبزینه بجنده میرقصی و میلرزی ساعت شب برستن منو با خود ببری دلرمو مرحبا سمتینه برس برامن رقصیدنش پیچیدنش میونه کش میلرزن دلرمو مرحبا سمتینه برس برامن رقصیدنش پیچیدنش میونه کش میلرزن مرحبا سوره شد برای شما زنده باشید میمون و رقص Hadi ben Asya Wilson. بیا تو عشق یگانه من که بشی راحت پروانه‌ام با از نگاهت جان و دلم دیوانه‌ام دیوانه‌ام حرف تو از من سر می‌روان حرف تو از من محیط و بان دیوانه‌ام شدم پزمان دلم رو کردی پارشان حال و پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم در زندگی تو مغزی جانم آه ملکه حال و پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم در زندگی تو مغزی جانم آه ملکه
مسویم نگاهت نکردی دلی مرا صد باره کردی من عاشق تو شدم کیهو زرینا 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 من عاشق تو شدم کیهو زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 دیوانه مسویم روحایی بادم میشینه بلایی رنگ بادم میدهی بلند هرچی پرسن زرینا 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 میدهی بلند هرچی پرسن زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 دیوانه مسویم نگاهت نکردی دلی مرا صد باره کردی من عاشق تو شدم کیهو زرینا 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 عاشق تو شدم کیهو زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 عاشقت شدم دیوانه دیوانه زرینا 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 زینا باشه درسته سنگ زدم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه رفت و بالا نمیشه آدم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه رفت و بالا نمیشه دل من بردی بالا جایی میدوزی بالا زور بدی شام نکردی من دیگونه کردی سنگ زدم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه رفت و بالا نمیشه آدم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه رفت و بالا نمیشه حالا بده میشتی و عداشم صدایی را نازاداشم حالا میدونم چقدر برایی قسمتی رو باشی الهی هرچی میگم دوست دارم میدونی روزی که دوست دارم بشه من میدونی لیلی دوست دارم خودم میدونی روزی که دوست دارم بشه من میدونی زنگ بزنم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه درد و بالا نمیشه عادتونم نمیشه دوست دارم همیشه تو گلی گلی زریزه درد و بالا نمیشه زینا باشه
پیش من بمونی و این دوست دارم خودت بدونی روزی که دوست صبح پیش من بمونی سنگ بزدم نمیشه دوست دارم نمیشه تو گلی گلی زری زری درد و دارم نمیشه عادتونم نمیشه دوست دارم نمیشه تو گلی گلی زری زری درد و دارم نمیشه منو از میشه زینا باشه بزرگوارگر دوستان عزیز برای همین قدر رسوی زیباتون یک جان تشکر زیاد میگیم برای دولت جان هم مکارهای ایجادیش البته پروازی بلند رو تمنا میکنیم اوزد خسته نباشن همین جهت یک تبریکات از نام فرزند نخستین همین درگاه که امروز در قید حیات نیست دوستان نعیم جان امروز به سر دسترخوان تویونا آمده است و البته مرحوم نعیم جان امروز در قید حیات نباشد هم از زبان انا همان فرزند شمایان خواهر عزیز برادر مهربان هر دوی شما رو بعدا فرزند شما دادا جان و 4 نفر دوست رو یک نبیره های شما رو با این روز خورسندیتان به روز توی سنتی مبارکباد میگویم زیرا زندگی همین است زندگی پست و بلندی های زیادی دارد زندگی بعضا انسان رو در پهلوی ترازویش بر میکشد بعضا انسان در بلندی های زندگی از شهد و شکر زندگی مزه میچشد و بعضا در پستی های حیات دکه میخورد قسمت همین بود است که فرزند کلانی همین خاندان دنیای ما و شما رو پدرود گفته است این برای همه ما همین خیلی قسمت با نوبت میرسد گرچنده که امروز
дар сари дастурхони тӯёнаи аҳли хонадон мо бо шумо иштирок кардаву хурсандӣ карда бошем. намедонем ки фардо куҷоем. зелиҳоз меҳрубони ҳамдигар бошем. худо медонад ки фардо ба сари мову шумо чӣ қисматҳое домод мебиёрад. табиист гар писар дунболи тобути падар гирад, вале даҳшат бувад рӯзе падар баҳри писар гиряд. садои ҷонгудози он пири афтода кунад таъсир бар хона, ҳама девору дар гиряд. расад бар ёди модар он табассумҳои тифлона, умедаш рафта барбоду ба сад хуни ҷигар гиряд. маро гӯянд ту равшан, дар ин даврон чаро гирӣ? на танҳо ман дорам, ҳама аҳли башар гиряд. худованд хонаи охирати наимҷони моя аз биҳишт карда бошад. забонаш доимо гӯё бошад дар хонаи охираташу аз калимоти қуръон ӯро дар ҷаннат ҷой дода бошад. муборакбод мегӯям аз номи ана ҳамин ҳамсинифони наимҷон. дадоҷон туро ба рӯзи тӯи суннатии фарзандонат. ҷигарбандат имрӯз ҳамин табрикотро аз номи дӯстону аз номи худаш ба хонадони шумо овард. муборак бошад рӯзи тӯятон. гирья намекунем, ин қисмат аст. худо накунад ки ягон инсонро дар ин дунёи равшанӣ аз фарзандаш ҷудо накунад. ва дӯстон, беҳтон барои саҳнаи имрӯза тӯёнаи мо, ширини тӯёна аллакай ворид гардед. ман ҳомиҷонакума, марҳабо апама, дадоҷона, ҳамсари дадоҷона ва 4 нафар дӯстроякҳои назди ширинӣ мехонам. бо қарсакҳои баланди шумо дӯстон, тӯй аст. имрӯз хурсандӣ ба аҳли хонадон. мо муборакбод мегӯем ин рӯзи хушбахттарину хушрӯзтарини ҳамин 4 дӯстроя ки ҳамаи рӯза монанд. дӯстони азиз, бодиққат бошед. барои саҳнаи имрӯзаи мо дӯстроякон шириниро аллакай буриданд. ветон ба даҳони бобову очаҳояшон мегзоранд. албатта ин рӯзи хурсандитарин сабабгори базми ҳамин рӯзаи мо анамин ҳомиҷонакҳо ва модари хонадон будааст. хурсандӣ мекунем дӯстон, бо қарсакҳои баланди шумо аҳли хонадон маззаи ширинтарини зиндагиро ба даҳони ҳамдигар мегзоранд. қарсак мезанем. саломат боштон. боз як бор дигар тӯй ба хонадони шумо муборак бошад. марҳамат аз тарафи пешхизматони толори зебо ширини дастраси рӯи дастурхони мо мегардад. барои ҳамаи шумо азизон тӯйро боз як бор дигар муборакбод мегӯем. ишоҳои софро таманно мекунем. камтар саҳная васитар мекунем. акун боз инҷанда якта навигарӣ меберем. дӯстон, камтар саҳнаро васитар мекунем. барои саҳна ин аста ҳунарманди мо ки ҷашни зодрӯз дорад, илҳомро даъват мекунем. илҳомҷон, як бор саҳна бар. назди ширинӣ мехонам. ҳамин рӯз аз номи аҳли коргарони ҳамин тарабхонаи ҷимҷӯҷина, аз номи администратори ҳамин тӯйхона азиз, як ширини ҷолибро ба ҷашни зодрӯзи илҳомҷон тайёр карданд. азиз, идияти дӯстон, ширини бениҳоят зебо аз тарафи ана ҳамин бародари азизи мо, администратори ана ҳамин тарабхона азиз, як ширини ҷолибро ба ҷашни мавлуди илҳом овардааст. рӯзи тӯй аст, рӯзи ҷашни пуршукӯҳ аст. илҳом, марҳамат, ба шумо ҳам иҷозат мегузорем.
کردی زندگی رو به دست میگیرید اولا شیرینی رو میبرید همجویه همه یک جویه دوستان قرصی بالا میزنید دوست عزیز البته هر کس در روز توی دوستش رو عمیق میفهمد امروز دوستان شما جشن پرشکوهتان رو مبارکباد گفته ایستادند ما نیز شادی شریک جشن پرشکوه شما میشویم با این روز خرسنده با این روز باشکوه با این روز مولود شما اهل سند امروز با پا آمدن مبارکباد میگیم مردم خلق قرشکم هم یک بار قرصک بلند میزنیم و خاندانی همه ما انانه اینها خدمت شایسته میکنن دل هر یکی ما رو در زندگی خرسند و دلگرم میسازد و امروز جشن زادروزش رو با همراهی همه قدر مردم در این طرفخانه میگذرانند مبارکباد میگیم ایران جان روز جشن پرشکوهتان مبارک باشد دوست عزیز تبریک عزیز давайте я теперь дам вам слово. Ассаламу алейкум. Я Илхом, Ровшан, они самые мои близкие друзья, братья. Я никогда не разделился нации. Все мне говорят, что ты таджикский азербайджанец. Поздравляю тебя, брат. Дай тебе Бог здоровья. Иншаллах, все будет хорошо. Мы дружим, несмотря я здесь, там, Москва, Питер гуляю, но всегда я с тобой рядом. Поздравляю, брат. Ташаккури зиёд мегӯем Иломҷон баромад. Огромное спасибо, Азиз Джону, конечно же, нашим друзьям. Бародари Азиз, ҳазор раҳмат барои дастгирии шумо, барои табрикгоҳияти модари падари шумо. ҳазор раҳмат. Ман ҳамин рӯз ҳама рӯзи хурсандтарини ман ҳамин рӯз. Самый наилучший мой день сегодня, Азиз. Огромное спасибо тебе, конечно. Спасибо. ҳазор раҳмат. یک قصدی بلند برای همخی پسر بچه های توی برای همخی یار دوستی برای پدر مادران عزیز مادر عزیز سربان باشید البته آواز کنای هم دل مردم توجیکان رو در توی با اوج میبرد امروز هنرمندان ما با سرداری برادری عزیز ما با میجونک و کنای نوازان آمدن بهتون برای صحنه میگذاریم در زیر آواز فورم کنای همراه یک جویه خرسنده میکنیم میرقصیم مرحبت مردم قرشخان برقصیم
دوستان عزیز باز ادامه دارد خورسندی میکنیم امروز علی همسلیفونی دادوخان یک گروه دوستانشون سری دستورخانه توی آمدن خواهش کردم وقتاور رو برای سخن تبریکاتی روی صحنه خوانیم و با یک جایگی فرزندش زلوله دخترچه زیبایش من شخصا از نام خودم از نام این یک گروه دوستانم دوستی عزیزم راستی در زندگی ما هم دوست هستیم هم برادر هستیم دوستی عزیز پسرتوی برایت مبارک باشد خدا کند که تو کلان شود و همیشه خدمتی پدر و مادرش شود من از نام خودم همکی عزیزم کلبی عزیزم با روزی نبیرتویشون تبریک میکنم کلبی عزیز الهی دوستوی تو کلان شد خدمت های پدر و مادرش آچه بابا شد شاد شدی پدر شدی دوستی صاحب گل پیسر شدی روی پیسر ببین رسید مالک بحروبر شدی دوستی عزیز بار دیگر سرطای مبارک برای تو من از نام خودم از نام کوچی دیهاتی ناگفته نمانم کوچی دیهاتی هستم اینجا از نام کوچی دیهاتی از نام دوستایی که در این برنامه ما حضور ندارم دوستی ما دادر ما نوردین عبدالله شریف جان رحیم همدان با کی هستن جان پرویز جان احمد با آن شخصایی که خیلی با سبب‌های گوناگون در این بحث اشتراک کردن دوست عزیز تبریک کنم بار دیگر مبارک باشد برای انکون نوبت به دخترچه دوسترایی که من که اینجا حضور دارد آچه بابای خود را تبریک میکنم سخن با تو Желаем им здоровья, долголетия и всех благ. Пусть ваши души наполняются теплом и светом, а сердце любовью и радостью. Спасибо за вашу заботу, ласкость, терпение, за ту мудрость, которую вы передаете своим детям и внукам. Живите счастливо. تشکر از میگم مادران عزیز خوش آمدید همین روزا توی همسال شما و دوست شما برای شما هم توی از مبارک باشد میگویم و دوستان باز یک تبریکاتی از نام اهل خاندان همسر دادوخان و دستی ما آمده رسید که خواهر یکم و یگانه ایش از لولا خان همسرشون فیض‌الله جون عمهشون مرحبا امروز با این جشنواره ما حضور کردن نتوانستم از نام انمی شخصان اهل خاندان رو با جشن پرشکوهشون مبارکباد میگوییم خداوند همه وقت صاحبان همین درگاه باشد از همه نعمت‌های دینی و دنیاییش ارزانی کرده باشد و وقت برای همین خاندان پایدار باشد باز یک بار دیگر توی خاندانتون مبارک باشد خواهر عزیز دادر کشیدید و باز یک بار چی گفتنی داری؟ دوستی عزیز آیدان برنداز همین پدرکی که ما اهل دوستان برای تو تیار کردیم از نام دوستانی ما از
نامی کل همسنفان بار دیگر تبریک رحمتی کنم. дар даст як асбоби мусиқии тавлак ро имрӯз барои навохтан овардасту ҳунарашро барои саҳнаи мо мехоҳад ки гузорад. ин хоҳиши аҳли хонадон аст. ҳомиҷонакон хоҳиш карданд ки ҳамин рӯз ана ҳамин додареки азизи мо абдумаҷид баҳри мову шумо бо як асбоби мусиқияш ҳунармандиашро нишон медиҳад. марҳамат. دوستان عزیز مرحمت اکنون همه به صحنه بررسوی زیباتان دعوت میکنیم. بازم ما ادامه دارد. دولت جان برای شما سرود میکنم. تشکر زیاد. بار دیگر توی مبارک شود. مردم خرش کن. مرا محصولهای رقصی میخونم. گمنیست. مرا مخصوص برای همه شما برای پدران و مادران سرود. زنده باشید. توی مبارک شود. مرا محصول. مگر کنن من این نیستی بای بابا یک
اشتباه آمده بودش بخواد سوزه از اشتباه آمده بودش بخواد کسی جانان رفت جانباری جانانش کسی جانان رفت جانباری جانانش حافظ خلوت نشین بشه به میخانش از سر پیمان میرفت بازه به بیرانش حافظ خلوت نشین بشه به میخانش از سر پیمان میرفت بازه به بیرانش
به تاجدار دخترانت زیبا سیما شکوفان باش زیبا دیار پاکی بیدار به تاجدار زیبا دیاری من توی مهران و جان من توی سرایم من سرور هر عشقم زیبا دیاری من توی مهران و جان من توی بسمت سرایم من سرور هر عشقم سلامت باشه مردم خرشکم توی مبارک شود بار دیگر فرزندای خانه بزرگ کلام شود خدمتگاری مادر و پدر جان شاد شود رامس رحمت کلام برای دستگیری بار دیگر توی مبارک شود مرحمت روشن کن دوستان عزیز بزرگواران تشکر جناب من همه جاده مهمانان دیگر ملتی و آذربایجانی ها خواهش کردند که با طریق تلفن موبیلیشان آهنگ‌های دلنشین می‌گذارند بهتون دو تا سرود میکنیم بعد از اون دسترخوان تویمه همه روزه ما دست با امید میبرداریم و آخران سرودهای دلنشین الهام گوش میکنیم.
خسک بزنید برای برادرای آذربایجانی ما. Огромное шакур, огромное спасибо нашему близкому другу, Азизу, администрации ресторана, Жемчужина и всего персонала, конечно. Огромное спасибо за это. Як чанд сурдовай хоним инҷа сурда ӯзбекиам хош кардам. ташрифи ана ҳамон кардем ба сари дастурхони тӯёна омадем. вақте ки ба базми ҳаминрӯзаи мо ҷудо карда буд ба охир мерасад. ето ба дастурхони тӯёнаи ҳаминрӯза ба дастурхони мурод аз дастони бародари азизи мо як даст ба дуо мебардорем, омин мекунем. баъд аз омин он шахсоне ки агар дар зери суруди дилнишини илҳом сароидан хоста бошаду рақсидан талабида бошад, 3-4 суруди шӯх мешад, рақс мекунем. баъдан ҳама як ба як дуромада растикори зиндагии худ мешавад. ин мардуми бедори ман, танотон ба худо. эй мардуми бедори ман, танотон ба худо, то дидани дидор танотон ба худо. хайр азизон, дар ин лаҳза ба дастархони мурод як даст ба омин мебарам. دوستان عزیز خیر، من شخصانی که رقصیدن باز خواسته باشن اینها برای شما.
شبکه میکنیم یک حملکشی تاجیکستان و آذربایجان رو دستگیر میکنیم. شبکه میکنیم. شما در دوستان عزیز حضور رحمت سلام باشید. زیرا مشاوره یک صنعتکار دیگر از طرف تاجیکستان ما یک قصد برای رفت بسیار می‌گوید سلام باشد. باید من شاگرد خدا ماهی سلام باشد. همه که عزیزان صنعتکار فرزندای ما صنعت رو میفهمند. یک جان شکر برای دستگیری تو پدر عزیز همه که آمیجا برای دعای نیک تو همین روز مادر عزیز که حقان من احمد رجب عیسان برای همین روز است. یک جان شکر برای شما مهمانان عزیز پدر مادر ما شما جان سربان باشد. اگر همه شما بخیر روزای نیک شود همراه پدرای بزرگ ما بزرگ کنید.